که سامسونگ بازن و دوست دارن حس و حال واچ سامسونگ رو رو دستشون تجربه کنن، میتونن گلکسی فیت 3 رو داشته باشن. یه بند سلامتی سامسونگی که خیلی با کیفیته و میخوایم تا آخر این ویدیو ببینیم این بند که حدوداً 4 میلیون تومان قیمتشه جایگزین کاملی برای واچ سامسونگ هست. یعنی ما میتونیم یه واچ سامسونگ 4 میلیونی رو دستمون داشته باشیم یا اینکه نه، بعضی ویژگی‌هاش فرق داره و فقط یه سری شباهت بهش داره. سلام میلاتلی عزیز، امیدوارم حالتون عالی باشه. امروز میخوایم گلکسی فیت 3 دستبند سلامتی جدید سامسونگ رو بررسی کنیم. 2-3 سال بعد از گلکسی فیت 2 سامسونگ بالاخره ورژن جدید رو روونه بازار کرد و امروز اینجاست تا یه بررسی کامل داشته باشیم. رقیب معروفی که تو بازار داره شیائومی می بند 8 یا می بند 8 پرو که البته قیمت می بند 8 تقریبا 2 میلیون تومان و قیمت می بند 8 پرو حدود 3 میلیون تا 3 میلیون و 200 هزار تومانه و این سامسونگ قیمت خیلی بالاتری داره. و تا آخر ویدیو میخوایم این دستبند جذاب رو یه بررسی کامل بکنیم، ببینیم که چه تفاوتی با یه ساعت داره و در نهایت ارزش خرید داره یا نه. اول ویدیو ببینیم اصلا گلکسی فیت 3 رو کیا میتونن استفاده کنن. خودش میگه که نیاز داری حتما اندروید 10 به بالا باشه و حافظه یا رمت هم حداقل 1.5 گیگابایت باشه. طبیعتا سامسونگ های قدیمی نمیشه. من با آیازا تست کردم و نتونستم که کانکتشون بکنم. اما فقط این نیست، با یه شیائومی پرچمدارم تست کردم که اندروید 13 داشت، رامش هم 12 بود ولی بازم وصل نشد و اینجا فهمیدم که باید بیام یه سامسونگ رد بالا یا حداقل میان رده داشته باشم. پس با A73 تستش کردیم و اومدیم برای این ویدیو چون کانکت شد و مشکلی نبود. اولین مزیت دستبند شیائومی نسبت به گلکسی فیت 3 همینجا مشخص شد. اتصال به هر دیوایسی، آیفون، شیائومی، هواوی، آنر، هر چیزی که داری میتونی دستبند شیائومی رو وصل کنی. اما گلکسی فیت 3 که داشته باشی باید دنبال این باشی که به گوشیت وصل میشه یا نمیشه، سامسونگ جواب اینو میده یا نمیده. غیر سامسونگ اندرویدی هم احتمال داره که کلا به مشکل بر بخوری. آیفون هم که کلا تو دیواره، پس خیلی محدودتره. بیایم یه نگاهی به طراحی این دستبند بندازیم و ببینیم که طراحی چه شکلیه. یه صفحه نمایش کشیده مستطیل شکل که سایز صفحه‌ش هم 1.6 نسبت به میبند صفحه نمایش بزرگتری داره، اما نسبت به میبند 8 پرو صفحه نمایش یک کم کوچیک‌تری داره. صفحه نمایش کاملا روش فلته، حاشیه‌های کمی داره، از بالا پایین کمی بیشتر، از چپ و راست ولی یک کمی نازکتر شده این حاشیه‌ها. نوع صفحه نمایش آمولد هست، کلا وزنش 18.5 گرمه، برای همین رو دستتون واقعا احساس راحتی دارید. بند سیلیکونی داره که یه سرگه کم داره که بتونید خیلی فیت ببندیدش و اضافه بندم زیر جمع میشه، رو نمیاد. باید بهتون بگم که جنس بدنه آلومینیومه، آلومینیومیه که یه مقدار نوک مدادی تیره است و یه دونه تک دکمه کشیده سمت راستش داره. بعد از طراحی کلی یه نگاهی به خود صفحه باید بندازیم. صفحه نمایش روشن میشه میبینیم که چقدر رنگ و نور توش با کیفیت و جذابه. هم میزان نور خیلی مناسبه، در حدی که کاملا مطمئنم تو طول روز زیر نور آفتاب راحت ازش استفاده میکنید. هم رنگا خیلی جذابه. کلا سامسونگ و صفحه نمایش دیگه از تلویزیون گرفته تا گوشیاش تا واچ و دستبند بی‌نظیره و به نظر من جذاب‌ترین صفحه نمایش‌ها همیشه برای سامسونگه. مقایسه با میبند 8 پرو که هم شکل و شمایل خودشه، اگه بخوام بکنم اون روشنایی تصویر 600 نیت، اما اینجا ما روشنایی به عدد نداریم ولی چیزی از اون کم نداره. صفحه اون کمی بزرگتر بود که بهتون گفتم و وزن اونم بیشتر، حدوداً 4 گرم از این سنگین‌تره. پس این تو دستتون سبک‌تر هم هست اما اون 1 صدم بزرگتر. پس با اطلاعاتی که بهتون گفتم گلکسی فیت 3 رو دستتون هم راحت‌تره هم سبک‌تره نسبت به میبند 8 پرو. حتما اینجا که رسیدید کنجکاوید بدونید که چه قابلیت‌های مهمی رو داره و چیا رو نداره. پس جزئیات فنی رو میذارم جلوتر و الان میخوام چیزای مهمتر رو بهتون بگم. مثلا گلکسی فیت 3 قابلیت مکالمه نداره، خبری از جی پی اس داخلی هم نیست. همینجا باز با میبند 8 پرو اگه مقایسه کنیم اون جی پی اس بیلتین داره و به خاطر همین تنها بدون گوشی هم وقتی ببرید مثلا دوندگی یا دوچرخه سواری یا هر چیز دیگه ای میتونه فعالیت ورزشیتون رو ترک بکنه. اما این نیاز داره که گوشیتون هم همراهتون باشه. نداشتن حافظه داخلی و امکان ذخیره‌سازی موزیک روش باعث میشه که نکته مثبتی رو نسبت به میبند 8 پرو تو این زمینه هم نداشته باشه. ولی خب این چون گرونتره انتظار داشتم که حداقل
حداقل یه حافظه داخلی 2 گیگ وجود داشت روش تا اینطوری بدون گوشی میتونستیم که موزیک گوش کنیم. ولی پشتیبانی از زبان فارسی و ایموجی‌ها خیلی کامله و اصلا مشکلی نداره. خوبش اینه که ایموجی‌ها هم کامل میاره و یه نکته اینه که کویک ریپلای داره. شما 20 تا تقریبا کویک ریپلای دارید که میتونید از تو اپلیکیشن اینا رو شخصی سازی هم بکنید و حتی اونجا هم پشتیبانی فارسی داره. میتونید کویک ریپلای رو به زبان فارسی خودتون بنویسید، 30 تا کاراکتر جا میشه و اگه SMS یا نوتیفیکیشنی براتون اومد همونجا اونو بزنید و بدون نیاز به گوشیتون یه جواب کوتاه واسه طرف مقابل برسیم به باتری که مهمترین تفاوت نسبت به واچا اینجا خودشون نشون میده و باید بگم که دستبندای هوشمند این بار جلوتر از واچ یا ساعت‌های هوشمندن. 13 روز میتونی از این استفاده بکنی و این عددیه که خیلی متفاوته با سامسونگ واچ. سامسونگ واچ رو در حد 1-2 روز میتونی استفاده کنی، اما این نزدیک 2 هفته. از نظر باتری خیلی بهترن و کارایی بیشتری دارن. البته خب یه سری علتهای مشخصی هم داره، ولی مهم اینه که نتیجهش اینه که شما دستبند رو خیلی راحت‌تر میتونی استفاده کنید. 2 بار تو ماه میزنیش به شارژ. وقتی 30 دقیقه به شارژ میزنی تقریبا 65% شارژ میشه و از این نظرم میتونم بگم سرعت زمان شارژ شدنش هم خیلی خوبه. نسبت به می بند 8 پرو اگه بخوایم دوباره مقایسه کنیم، اونم تقریبا 2 هفته نگهداری شارژ داشت و اینجا هم تراز هستن. در مقابل آب تا فشار 5 اتمسفر مقاومت خودشو داره، یعنی تو آب شیرین و خالص شما میتونید تو عمق 50 متری 10 دقیقه از این ساعت حتی استفاده بکنید و یا تو عمق 1.5 متری تقریبا 30 دقیقه این ساعت میتونه در مقابل نفوذ آب مقاومت داشته باشه. استاندارد IP68 هم داره در مقابل رطوبت‌های معمولی و نفوذ گرد و غبار. اما خود سامسونگ میگه که دایوینگ یا شیرجه نباید داشته باشید و تو استخر نباید از این ساعت استفاده کنی. حتی میگه وقتی دستت خیسه یا ساعت خیسه بهتر سریع خشکش کنی و بعد از ساعت استفاده کنی. حتی به تناقضی که الان اتفاق افتاد دقت کردی. گفتم اگه دست خیسه خودش میگه که دستتو خشک کن باش کار کن. از اون گفتم که میتونه تا عمق 50 متر 10 دقیقه دووم بیاره. این چه اتفاقی میفته؟ ببینید عجیبه، ولی راجع به استاندارد ضد آب بهترین توصیه ها اینه که نذارید که اتفاق بیفته و نذارید که آب بهش تماس داشته باشه تا نفوذ کنه. ولی این استاندارد رو داره. مثلا خودشون میان دایوینگ یعنی شیرجه زدن و جدا از شنا کردن در نظر میگیرن و خیلی جاها یه وسیله رو مثل همین مناسب میدونن برای شنا کردن چون نزدیک سطح آب اتفاق میفته، اما برای شیرجه زدن اصلا مناسب نمیدونن چون تو عمق بیشتری میری و فشار آب اونجا بیشتر. ولی در کل همیشه من گفتم ترجیحاً سعی کنید اگر شناگر نیستید یا موقع ورزش آبی نیاز به دستبند یا ساعتتون ندارید کلاً اصلا استفاده نکنید، مگر اینکه به صورت حرفه‌ای نیاز دارید که فعالیت یا کالریتون تو اون حینم محاسبه بشه. از این نظرم همرده می بند 8 پرو چون اونم همین استاندارد ضد آب داره، حتی شباهت خیلی زیادی به واچ‌های سامسونگ دارن، اونا هم دقیقاً همین استانداردو دارن. حالا بریم سراغ تعداد حالت ورزشی و ویژگی‌هایی که تو این هیته داره. بیشتر از 100 تا حالت ورزشی داره که میتونید بین اونها انتخاب کنید، اما اگه انتخاب نکردید خودش میگه نگران نباشید. حالت ورزشی معروف یا محبوب و خودش میتونه اتوماتیک هم تشخیص بده. مثلا راه رفتن اتوماتیک تشخیص میده. جدیدا شنا هم به این حالت‌ها اضافه شده و اونم حتی اتوماتیک تشخیص میده. یه مقایسه با می بند 8 پرو یادمون نره اون 150 تا حالت ورزشی داره و به واسطه تعداد حالت ورزشی بیشتر خب شاید از این نظر جلوتره. ولی واقعیت اینه که خیلی از این حالتهای ورزشی اضافی کلا یه چیز الکیه، یه عدده، یه اسم ورزشه. چرا؟ چون شما که توش میرید هیچ اطلاعاتی واسه شما نداره و هیچ آنالیزی هم ارائه داده نمیشه. فقط شما یه استارت میزنید یه فینیش. ببینیم چه ویژگی‌های سلامتی داره. اینجا واقعا به عنوان یک کوچ مناسب برای اینکه تو سلامتی تو بهتر بکنی سامسونگ خوب عمل کرده و تو حالت نرم افزاری به کمک سنسورها تونسته این ویژگی رو ایجاد بکنه. مثلا برای کنترل کیفیت خوابت 4 تا حالت مختلف خوابت لایت، دیپ، رم و بیدار بودن تشخیص میده و کمکت میکنه با 7 روز آنالیز این برنامه خوابت که با یه سری نوتیفیکیشن و تیپس به تو راهنمایی میکنه که بهتر بخوابی. الان بهت میگه بعد از ساعت 1:30 بعد از ظهر بهتره که چرتی نداشته باشی تا شب به موقع بخوابی، از اون خوابت عمیق بشه و طبیعتا سلامت خواب بهتری داشته باشی. اسم
کل این ویژگی رو گذاشته کوچ خواب که از این بابت کمکت میکنه بهداشت خوابتو بهتر کنی. یه چیزی که واسه خود منم خیلی لازمه. حالا تو قسمت خواب یه ویژگی اضافه تر از بقیه دستبندها و ساعتایی که تا الان بررسی کردیم هم داره. میتونه خور و پف تو رو بسنجه و ببینه اوضاعش چطوریه، اما خودش که میکروفون نداره، پس با اتصال به گوشی این کارو میکنه. گوشی باید نزدیکت باشه و ترجیحاً هم توی مثلا روی میز عسلی، روی میز پاتختی چیزی باشه و این پایین گوشی هم که میکروفون کار شده به سمت تو باشه. اینطوری وقتی داری خور و پف میکنی خودش تشخیص میده و اینا رو هم توی اون آنالیز داده خواب میاره اضافه میکنه و اینطوری کل پکیج کامل تر میشه. خبری از نوار قلب و سنجش میزان فشار خونت نیست. اینجا نسبت به سامسونگ واچ ها یه لول عقب تره، به خاطر اینکه اونا قابلیت اندازه‌گیری فشار خون رو دارن، البته تو ایران تحریمن. گفتم تحریم. یه داستان خیلی عجیب اینه که راجع به اندازه‌گیری اکسیژن خون خودش تو سایت رسمیش اعلام میکنه از 21 فوریه دیگه تو ایران، الجزایر، آنگولا و یه کشور دیگه قابلیت اکسیژن خون رو برمی‌داره و نمیتونید اندازه‌گیری کنید. الان که ما داریم این ویدیو رو میگیریم مثلا 8 مارچه و هنوز این قابلیت وجود داره. ما تست کردیم، توی تصاویر راشمون هم هست، ولی اینو فکر کنید که هر آن امکان داره به واسطه اینکه تو ایرانیم این تحریم علیه ما اعلان بشه، اعلان که شده انجام بشه و در نهایت بشه یه دستبند بدون ویژگی اکسیژن خون و این فاجعه است. قرار بود جون منو نجات بده. بعد از افتادن ازم بپرسه که افتادی اوکی و اگه جواب ندادم چند ثانیه خودش به اون کانتکت امرجنسی که از قبل سیو کردیم یه مسیج بده که آقا این بنده خدا افتاد به فنا رفت. اما من 2-3 بار خودم رو انداختم، حالا یا خوب ننداختم یا هرچی، این نفهمید که من افتادم، ولی در هر حال این قابلیت رو داره با سنسور بارومتر متوجه افتادن بشه و به یه کسی یه پیامی بده. فقط شما باید توی گوشیتون از قبل تو اپلیکیشن کانتکت امرجنسی رو سیو بکنید، بعد پیام به شکل لوکیشن براش میره، یعنی لوکیشنتون باهاش شیر میشه. اگه خودتون هم حالتون اوکی شد و اومدید یعنی سرپا شدید، میتونید روی واچ یا روی همین دستبند استاپ شیرینگ لوکیشن رو بزنید که دیگه لوکیشنتون شیر نشه و این یه مزیت نسبت به می بند 8 پرو، چون اون این قابلیت رو نداره. خیلی ویژگی و آپشن‌ها رو گفتم، اما بهتره اون تجربه که موقع کار کردن با این دستبند دارم هم بهتون بگم. واقعا سرعت تاچ جذابه و عملکرد تاچ که بی‌نظیره. پردازنده خیلی قویه، خیلی پرسرعت. تو منوها میتونید جابجا بشید، تنظیمات رو تغییر بدید و توی صفحه ها بچرخید، توی منو آپشن ها رو خاموش و روشن بکنید و از این نظر خیلی همه چی عالیه. میبند 8 پرو هم هیچ ضعفی تو این داستان نداره، ولی این یک کم حس بهترم حتی برای من ایجاد میکنه. از این نظر دیگه سامسونگ دیگه همه چیش خوبه و میتونم بگم که طرح‌های گرافیکی، رابط کاربری و حسی که موقع کار کردن از دستبند دارید واقعا نمره عالی میگیره. یکم دقیق‌تر که به منو نگاه میکنید میبینید که خیلی تعداد آپشن خاصی وجود نداره و خیلی مختصر و مفیده. برای که منو بازشه از پایین صفحه به سمت بالا میکشید. واسه اینم بگم از چپ به راستم که نوتیفیکیشن ها میاد، از راست به چپ تایل یا کاشی باز میشه که میتونید شخصی سازی هم بکنید از تو اپلیکیشن. هر قسمتش برای یک کاریه، مثلا حالت ورزشی، خوابتون، استرستون و چیزهای دیگه و حتی پلیر موزیک که فقط کنترل میکنه. دقت کنید از بالا به پایینم که این شورتکات های سریع میاد که میتونید از همینجا کویک پنل رو در داشته باشید. کلیدم که دکمه بک تو هوم اسکرینه. حالا تو هر صفحه دیگه خواستید یه صفحه برگردید عقب، دیگه کلیدو نزنید، همین چپ به راست سوایپ بکنید یه صفحه برمیگردید عقب. حالا برگردیم تو دل منو و ببینیم که چه ویژگی‌های خاصی داره. اینجا میتونید به عنوان ریموت دوربینتون ازش استفاده بکنید، یعنی اینو که بزنید سریع روی گوشی دوربین باز میشه و من میتونم رو دستم بزنم با تایمر اینجا عکس گرفته میشه. یه آپشن دیگه هم که فایند مای فونه که میتونید بزنید از گوشیتون یه صدای پخش میشه تا اگه گوشیتون
دور و برتون هست ولی پیداش نمی‌کنید، اینطوری بتونید پیداش کنید. حتما باید تو برد بلوتوث باشه و دیگه خیلی آپشن خاصی نداره. راستی آلویز آن دیسپلی هم داره و میتونید از صفحه همیشه روشن استفاده کنید، اما تو این حالت حتما نگهداری شارژ میاد پایین. اپلیکیشن گلکسی ویربل رو باز میکنید که اپلیکیشن خیلی مختصر ولی کاملیه، به خاطر اینکه قسمت اضافی و ادا اصول نداره، ولی اپلیکیشنی که همه چیزو میتونی شخصی سازی کنی. مثلا شما میتونید این قسمت تایلی که من بهتون اونجا گفتم و اینجا هر کدوم نخواستی پاک کنی. مثلا من اینو پاک میکنم، اینو پاک میکنم، به جاش مثلا ویدر واسه من مهمه اضافه میکنم. یا برگردیم اینو سیو کنیم، برمیگردیم عقب تو واچ فیس، از بین این همه واچ فیسی که وجود داره هر کدوم خواستم میتونم انتخاب کنم. اینو انتخاب میکنیم، ادو میزنیم، اینستال میزنیم و صبر میکنیم تا این نوار پر بشه و اینطوری واچ فیسمون رو عوض میکنیم. حالا میتونید اون عکسی که خودت دوست داری هم بذاری واچ فیس بک‌گراند بندت، این هم اصلا مشکلی نداره. میریم توی بند ستینگ، اینجا هم بقیه قابلیت ها هست که میتونی دسترسی داشته باشی و تنظیمات رو بکنی. خیلی هم اپلیکیشن سریع و روونه و از اون ور راستی اتصال به ساعت هم با گوشی فوق العاده سریعه. یعنی تا ساعت رو روشن میکنی یه نوتیف روی گوشیت میاد، تا میزنی وصل میشه و از این نظر واقعا کویک کانکت. این هم از اپلیکیشن گلکسی ویربل. یه بررسی کامل از گلکسی فیت 3 داشتیم و نقاط ضعفش و نقاط قوتش رو بررسی کردیم. حتما صفحه نمایشش، روونیش، کارهای گرافیکی و پردازنده خیلی قویش جزو بهترین نقاط قوتشه. سنسور تشخیص افتادن به علاوه پشتیبانی کامل از زبان فارسی و ایموجی هم بهش اضافه کنید. اما نداشتن حافظه داخلی، نداشتن قابلیت تماس و همینطور تحریمی که برای ایرانی‌ها در نظر گرفتن و احتمالاً سنسور اکسیژن خون رو نتونیم استفاده کنیم، در کنار اون محدودیت خیلی فاجعه بار اتصال فقط به سامسونگ‌های میان رده به بالا، ارزش خرید این محصول رو میاره پایین و به نظر من اگر قیمت هم به این پکیج منفی اضافه کنیم، زور این پکیج منفی به اون پکیج مثبت میچربه و کلا میتونید برید سمت رقیبایی که تو بازار داره یا اینکه برید سمت واچ سامسونگ حداقل که اینجا با یک کمی افزایش قیمت شما حداقل ویژگی‌های بهتری هم دارید. این بود بررسی گلکسی فیت 3 محصول جدید سامسونگ و امیدوارم با این بررسی کامل که در نهایت به این نتیجه رسیدیم که خیلی ارزش خرید بالایی نداره، حداقل تونسته باشم شما رو هیلاتلی کرده باشم.